سلام، به بازونومی خوش اومدید. من داوود سامانی هستم و در این ویدیو میخوام بازی 2 الی 4 نفره سن خوان طراحی شده توسط آندر سیفارت و تولید شده توسط آکو گیمز رو به شما معرفی و بعدش نقد بکنم. البته توجه کنید که در این ویدیو مسائل حوزه جنس و متریال و کیفیت بازی رو ما کاری نداریم بهش و کاملا در مورد گیم پلی بازی قرار صحبت کنیم و ببینیم بازی سن خوان چطور بازی هستش. اول از همه بریم ببینیم روش انجام بازی چطوریه، البته به صورت خیلی خلاصه. خب روش انجام بازی اینطوریه که مثل همه بازی کارتی دیگه اول تمام کارت‌های بازی رو بر میزنیم. کارت‌های بازی خیلی بیشتره ها، اینقدر من نصفش گذاشتم تو تصویر بمونه. تمام کارت ها رو بر میزنیم، به هر بازیکن یه دونه باغ ایندیگو میدیم، به هر بازیکن 4 تا کارت از اینجا میدیم و یک بازیکن رو میکنیم فرماندار. فرماندار بازیکنیه که بازیکن اول محسوب میشه در هر دور، چیز خاصی نیستش. هر دور یک بازیکن فرمانداره، بعد میشه نفر بعدی. خب از این بازیکن ما شروع میکنیم. یکی از این نقش ها رو این بازیکن انتخاب میکنه. مثلا نقش سازنده رو انتخاب میکنه. نقش سازنده چی میگه؟ میگه که آقا هر بازیکن میتونه یه کارت بسازه، یه دونه سازه بسازه. داستان چیه؟ داستان اینه که شما نقشی رو که انتخاب میکنین، همه بازیکنایی که دور میز قرار دارن اونا هم باید این نقش رو اجرا بکنن. فقط فرق اونا با شما چیه که این نقش رو انتخاب کردین؟ شما که این نقش رو انتخاب کردین همین قسمت بالا رو اجرا میکنید، همین قسمت پایین. مثلا من این سازنده رو انتخاب کردم، یه دونه سازه میتونم بسازم. مثلا این سازه ها رو من میسازم. برای منی که این نقش رو انتخاب کردم یه دونه کالا کمته، یک واحد به خودم تخفیف میدم. یعنی چی؟ هزینه ساخت این سازه که این بالا نوشته شده، این بازار سیاه، 2 تاست. من باید 2 تا کارت پرداخت بکنم برای ساختنش. مثلا اینجوری میام از توی دستم 2 تا کارت انتخاب میکنم میدم، ولی چون من خودم این نقش رو انتخاب کردم یه دونه کارت بیشتر نمیدم. یعنی با هزینه یه دونه کارت این رو میسازم. پس این چی شد؟ این بالای کارت، این بالای این کارت سازه‌ای که ما داریم میسازیم هزینه ساختش رو نوشته، این پایینش هم امتیازش رو نوشته. اینجا هم نوشته شده که آقا این کارت چی کار انجام میده در طول بازی. خب این اولین نقش سازنده. بعدش که نوبت من تمام میشه، نفر بعدی باید این کار انجام بده. خب تولید کننده چی کار میکنه؟ تولید کننده میگه هر بازیکن میتونه یه کالا تولید بکنه. به جز خود شخصی که این رو انتخاب کرده 2 تا کالا میتونه تولید بکنه. تولید کردن اینطوری که یکی از این کارتایی تو دستمون رو انتخاب میکنیم، میذاریم زیر اون سازه‌ای که تولید انجام میده. مثلا من الان یه دونه ایندیگو دارم. توجه کنید که اگه این قبلا یه دونه ایندیگو من تولید کرده بودم، دیگه نمیتونستم یه دونه دیگه بسازم. یعنی 2 تا ایندیگو نمیتونیم با یه سازه تولید کنیم، همیشه یه دونه، بیشتر نمیتونیم تولید کنیم. نقش دیگه ای که توی بازی هستش نقش تاجره. تاجر هم دقیقا همون چیزهایی که ما تولید کرده میتونه بفروشه. اگر من خودم اینو انتخاب کرده باشم 2 تا محصول میتونم بفروشم. اگر بازیکنای دیگه بخوان چیز کنن یه دونه محصول میفروشن. ولی جالبی تاجر چیه؟ که تاجر اینطوریه که من اینو میخوام بفروشم، یه دونه ایندیگو، قیمت ایندیگو فروختن چنده، این یارو کاشی کوچولوها اینو مشخص میکنه. الان هر ایندیگو رو که من بخوام بفروشم یه سکه ارزش داره، یک کارت ارزش داره. پس یعنی چی؟ من اینو میفروشم، میذارم تو دسته سوخته ها، یه دونه کارت به دستم اضافه میکنم. اگه میخواستم شکر بفروشم 2 تا ارزش داشت، یعنی هم تنباکو و قهوه بود مثلا 2 تا و 3 تا ارزش، نقره هم 3 تا. بعد این یارو رو ما میذاریم زیر این یکی کاشیا، یه دونه دیگه میکشیم برای نقش تاجر بعدی. نقش بعدی که تو بازی وجود داره، یا 2 تا نقش بعدی که وجود داره، یکیش کاوشگره، یکیش مستشاره. کاوشگر اقدام معمولی نداره، یعنی که هر کسی که کاوشگر رو انتخاب بکنه فقط خودش اون کار رو انجام میده. کاوشگر اجازه میده یه دونه کارت تو دست کارتا برداریم به دستمون اضافه بکنیم. مستشار چی کار میکنه؟ مستشار میگه که آقا 2 تا کارت بردار، نگاه بکن، هر کدومو که دوست داشتی به دستت اضافه بکن، اون یکی رو بسوزون. اگر کسی که خودش مستشار رو انتخاب میکنه، به جای اینکه 2 تا کارت برداره 5 تا کارت برمیداره و یک رو انتخاب میکنه. مستشار برای اینه که توی کارتا ما دنبال کارتی که دوست داریم بگردیم و سعی کنیم پیداش بکنیم. این کلیت بازی که نقش‌های بازی هستش. بازی کی به اتمام میرسه؟ زمانی به اتمام میرسه که یکی از بازیکنان 12مین سازش رو در فاز سازنده بسازه. فاز سازنده کجاست؟
همین رویی بودش بخش. در فاز سازنده یکی از بازیکنان 12مین سازش رو بسازه، بازی درجا به اتمام میرسه، یعنی دیگه بازیکن‌های دیگه هیچ کاری نمیتونن انجام بدن. این خود این ایندیگو اولیه هم که به ما داده شده جزء سازه های ما محسوب میشه. بعدش امتیاز شماری میکنیم، این امتیاز قرمزای این زیر رو میشماریم، هر کسی که بیشتر امتیازی گرفته باشه برنده بازی میشه. بازی سنخون در واقع نسخه کارتی بازی پورتوریکو هست. ما باید با ساخت سازه‌های مختلف از جنس کارت سعی کنیم یک شهر قدرتمند بسازیم. در ابتدای بازی شهر ما قدرت خاصی نداره. هر اکشن مثلا تولید کننده حد اکثر 2 تا منبع برای ما تولید میکنه، ولی در طول بازی ما سعی میکنیم با ساخت سازه‌های مختلف قدرتمون رو افزایش بدیم. مثلا به جای اینکه 2 تا منبع تولید بکنیم 3 تا یا بیشتر منبع تولید بکنیم، یا با استفاده از سازه حجره بتونیم بیشتر از 2 کالا رو بفروشیم. و نکته اینه که از میانه بازی به بعد دست ما بازتر میشه و قدرت‌هایی رو داریم که کارهایی رو انجام بدیم که در ابتدای بازی نمیتونستیم انجام بدیم. ولی آیا این قدرت‌ها همیشه همین طوری و به همین شکل اعمال میشه؟ اصلاً اینطوری نیسته. در طول بازی بسته به اتفاقاتی که میفته و کارت‌های مختلفی که دست ما بیاد، ما باید سعی کنیم یک استراتژی متعادل درست بکنیم و یک شهر قدرتمند رو بسازیم. حالا ممکنه یک بار که ما این بازی رو انجام بدیم فقط بریم به سمت ساختن سازه، ولی یک بار که این بازی رو داریم انجام بدیم بریم به سمت تولید کردن منبع، فروختنش، به دست آوردن کارت و ساختن سازه‌های گرونتر. بازی سنخون از جهات بسیاری با بازی ریس فور دی گالاکسی مقایسه میشه، ولی سنخون یک تفاوت عمده داره و اون هم آسون بودنشه که به شما اجازه میده که این بازی رو بتونید با افراد بیشتری بازی بکنید. متنای کوتاهی که روی کارت ها قرار داره کاملا مناسب این هستش که شما بتونید با هر کسی که حتی بازی کارتی این شکلی رو بازی نکرده راحت بازی کنید و کاملا مفهوم باشه واسش که چه اتفاقاتی قراره تو بازی بیفته و چه کارهایی انجام بده. ولی از اون طرف بازی اونقدر عمیق نیست. پس اگه بازی سنخون رو به عنوان یک بازی استراتژی میخواهید بگیرید، به نظر من چنین کاری رو نکنید و فقط به عنوان یک بازی ساده استراتژی طوری اون رو تهیه بکنید که بتونید با همه بازیش بکنید. پس قسمت استراتژی بازی دقیقاً کجاست؟ قسمت استراتژی ماجرا اینه که شما چه نقشی رو انتخاب بکنید در هر دور و با استفاده از اون نقش کاراتون رو پیش ببرید. حالا الان من سازنده رو انتخاب کنم که سازه بسازم، ولی اگه من میخوام سازه بسازم خب این یکی هم میره سازه میسازه. پس ولش کن، بذار من تولید کننده رو انتخاب کنم، بشینم منبع تولید بکنم. کلی منبع تولید کنه خالی دارم، ولی میتونم یه کار دیگه هم بکنم. میتونم بذارم این یکی تولید کننده رو انتخاب کنه، نوبته که خودم که شد تاجر رو انتخاب کنم و کالاهای بیشتری بفروشم. دقیقاً نقطه استراتژی بازی انتخاب همین نقش ها هست که بتونه بیشترین کمک رو به ما بکنه و شاید یه مقداری هم تو کار دیگران مثلا دخالت بکنیم و یه زمانی یه کاری رو از اونا بخوایم انجام بدن که شاید برای اونا زمان مناسبی نباشه. این یک وجه استراتژی بازی است. وجه دیگه استراتژی بازی اینه که ما بیایم چطوری امتیاز جمع کنیم. آیا بیایم با سازه‌های کوچولو موچولو سعی کنیم سریع بازی رو تموم بکنیم و امتیازها رو جمع آوری بکنیم، یا نه بیایم با تولید کردن و فروش منابع کارت‌های بیشتری به دست بیاریم، یک دست قوی بسازیم، سازه‌های گرونتر رو بسازیم که با استفاده از اون سازه‌ها امتیاز بیشتری رو در انتهای بازی به دست بیاریم. اینکه چجوری انتخاب بکنید که به چه روشی بازی رو پیش ببرید کاملا بستگی به شما و وضعیت بازی داره و شاید استراتژی بازی توی همین قسمت خلاصه بشه. یه قسمت دیگه از بازی که خیلی واسه من جالب هستش اینه که بازی سنخون به جز این حالا این تایله های نقش ها چیز خاص دیگه ای نداره و این کارت ها هستن. معمولا تو بازی های این سبکی ما توکن های منبع داریم، نمیدونم سکه داریم، اینو داریم اونو داریم، ولی این بازی همه چیز رو توی همین کارت ها خلاصه کرده. شاید یکی از دلایل ساده بودن بازی همینه که منبعتون همین کارت، سازتون همین کارت، سکتون همین کارت، شما همه کارا رو با همین کارت ها انجام میدید و ساده بودن بازی کاملا روی این کارت ها تاثیر گذاشته. اگر فکر میکنید که دنبال یک بازی تماتیک که دیگر واقع نمیشه گفت یه بازی پرمتریال تر هستید، با سنخون انتخاب مناسبی نیستشون. کاملا همه چیز داره توی ذهنتون میگذره. شما میخواین یه شکر تولید کنید، یه کارت برمی‌دارین به پشت اینجوری میذارین زیرش. میخواین چه میدونم شکرتون رو بفروشید، این کارت رو میفروشید. حالا وقتی میفروشین سکه باید به دست بیارین دیگه. سکه چیه؟ باز همین کارت هست. اگر بازی رو
به دنبال متریالش هستین و کاملا حس کنید که دارین خرید و فروش یه چیزی رو انجام میدین، سنخوان زیاد جالب نیستش به اون صورت. ولی اگه دنبال بازی ساده هستین، با سنخوان تو این قسمت هم سادگی رو به بهترین شکل ممکن داره به شما ارائه میکنه. بازی سنخوان تقریبا 16 سال پیش منتشر شده، یعنی سال 2004 و این نسخه‌ای که اینجا هستش بر اساس سکند ادیشن یا نسخه ویرایش دوم بازی سنخوان تولید شده. یه تعدادی کارت سازه جدید به بازی اضافه شده که یه مقداری گپ امتیازی و چی میگن اختلاف امتیازی در بازی به وجود میارن و شاید امتیاز شما از اون چیزی که تو اون سنخوان اولیه میرفت فراتر بره. یک عمق استراتژی کوچکی بهش اضافه کنن در حد یه چاله آب، البته نه اون عمقی که مد نظرتونه. ولی در کل این نسخه این بازی سنخوان یک بازی استراتژی اقتصادی کارتی هستش و اگر از چنین سبکی در عین حال ساده بودنش لذت میبرید، من تهیه بازی سنخوان رو بهتون پیشنهاد میکنم و بازی جمع جور باحالیه. دم شما گرم که ویدیو من رو دیدین. هر سوالی، هر ابهامی، هر نکته‌ای از همین پایین برامون بنویسید. هم من خوشحال میشم بخونم، هم کسایی که دوست دارم ببینم بازی سنخوان به دردشون میخوره یا نه، اونا هم خوشحال میشن بدونم. ممنون ازتون که ویدیوی من رو تماشا کردین. اوقات خیلی خوبی رو براتون آرزو میکنم و دمتون گرم. فعلا خداحافظ.